بزنیم. منظور چیه اسکندر؟ ما به اهالی محله گفتیم شما دارین ازدواج میکنین، وگرنه دوباره جانانو اذیت میکنن. بدون فکر حرف زدی؟ حالا هم خودت باید حلش کنی. من دیگه اونجا نمیرم. وقتی من اونجا نرم اهالی محله هم نمیتونن دیگه چیزی بهش بگن. واقعا؟ جواب کار خیرمو اینجوری میدی؟ خب بگو ببینم، تو به ازدواج علاقه ای نداری یا جانان دوست نداره؟ هر دو. اسکندر فکر میکنم داری به خودت دروغ میگی. یعنی چی؟ راستش همه بچهای دانشگاه میدونن که تو جانانو خیلی دوست داری، اما میترسی عشق تو ابراز کنی. اینطور نیست. داری اشتباه میکنی. ببین اسکندر، خدا داره بهت یه شانس میده و تو داری از دستش میدی.